الو سلام علیکم. علیکم السلام. صدای من میاد بیرون؟ بله برادر، خوش اومدین به برنامه صدای مردم. قبل از همه برادر تلفن تا میتونین برعکس بگین در اکران کلام بیاین توتین. او نه بله. خب تشکر زیاد به خاطر پیوست. سلام علیکم بار دیگه با تمام تماشاگران و تمام کسایی که برنامه صدای مردم پیگیری میکنن. علیکم سلام. همون در جواب همون مادری که نو زنگ زد گفت که سر لباسی اوینوما بود است که سر لباس دو نو میشد است، سر لباس رسمی و سر لباس ملی. بله. یک 8 سال پیش یا اینکه 6 سال پیش در وزارت معارف جمهوری تاجیکستان قانون درباره سر لباس یا اینکه تنظیم در آوردن سر لباس قانون قبول کرده بود. حالا آنکه در عوض او نبودن که اگر که مثلا سر لباس مکتبی چگونه باشه و سر لباس کوچه چگونه باشه، اینا اینم یک 3 و 4 ماه پیش یک مدل سر و لباس پیشنهاد کردگیم برای طلبهایی که در مکتب میخونن. 6 سال پیش آیین‌نامه وزارت معارف برآمدگی بود که مردم طلبهایی که مکتبی دانشگاه کرده ها مجبورا باید سر لباسی اروپایی بپوشن. حتی تو همون توفیاشون رزمیر بود برادر، اگر چی کنی در خاطر داشته باشید. سر و لباس ملی گفته شما چی را در نظر دارین؟ سر لباس چی خیلی باید باشد. حکومت با همون قدر اقتدارش 8 سال میشود که یک فرم یگانه در اساس ملت و فرهنگ و هویت تمدنی ما نمیتونه یک نوعی را جور بکنه. کرته اطلس یوبکا، کرته اطلس کوفته، هر چیزی را که یک ملی را در او خوش میکنن، هر چیزی را که در او یک چیزی ملی را خوش میکنن، حتما و حتما اروپایی است. 1000% در اروپایی است. بله صداتون از بفرمایید. با همون خاطر ای مردم، سر و لباس ملی و سر و لباس رسمی نیست. چرا مردم ترکمنستان یک سر لباس فرهنگ ملی دارن، اصلا به اروپایی مانند نیست. اصلا و اصلا در تلویزیون هاشون، در مکتباشون، در هر جایی که نباشه با همون سر لباس ملی شونن. اگر میخواهید که در اساس ملت و در اساس هویت فرهنگ ملت شما مردم از سر لباس بپوشانید، شما اول یک بار تاریخ ورق بزنید که سر لباس فرهنگ ملت تاجیک چگونه بود. اگر که اونقدر ملت دوست داره، اگر اونقدر میخواهه که ولایت هویتی و فرهنگی و تمدنی تون باشه، زبان نداره ای مردم، با خط کلیدی مینویسین. 30 سال میشود که ما استقلالیت داریم و گفتی خودمان در مکتبات تا 10 سال 15 سال پیش در هفتهش 2 بار زبان فارسی میخوندن، امروز یک بار هم حداقل نمیخونن در اکثری مکتبات. نیست اصلا. از همه چیزی مهمتر اصلا نیست که زبان نشانه ملت است، نشانه یک تمدن، یک فرهنگ، یک ملت زبان است. خطش است. ما امروز نه خط داریم و نه زبان داریم. بقلشکا، پاورات، گالستوک، نمیدونم کراسوفکی، برو کاستون، فوتبولکا، کپکا، این زبانی ما. اوکی. این فرهنگ. این فرهنگی ما. در همین 30 سال شما چند کتاب نوشتن؟ تمامی کتابامو با خط کریلیه که هم زبانای تاجیکایی که مثل ما و تاجیکان در افغانستان زندگی میکنن خواندنشون نمیتونن. مثل ما و تاجیکان حرفی ما رو نمیفهمن، زبانی ما رو نمیفهمن، کلامی ما رو نمیفهمن. چی هویت، چی فرهنگ، چی دروغ میگن ای مردم، بس کنین دروغ گفتن. حاضر عصر 21 ای همون دروغای شما دیگر هم 1 ساعت نمیپوین. در جامعه دموکراتی هر انسان ناوابسته از دینش، مذهبش، سر لباسش هر جوره که دوست میداره بپوشه بگرده. میخواه روسری داشته باشه، میخواه مثل چین کردگی این شما. مکتب دانشگاه تکنیکی باید مخصوص سر لباس داشته باشه، دانشگاه نمیفهمم چیش باید سر لباس مخصوصی خودش داشته باشه. همه برو کاستوم گالسوم دارن. من اینمی مطمئنم که 5م کورس اگر 2 جمله را اگر درست نوشتم بتونم در هر دانشگاه و دانشکده برای. بله برادر عظیم برادر، نظر شما درباره نواری که من در بالا گذاشتم معاون رئیس وزیر تندرستی صحبت چه گوش کردین؟ باور کنید من شرم میآید. به خدا قسم مرا شرم میآید. کره شمالی را کره جنوبی فرق نمیکنه.
شما پیش از اینه که در مصاحبه میبروی و در نزد نوار میشینه یک بار همون چپ راستونه بپرسه که نامه شما چیه؟ از همه کارمندان امی حکومت وزارت ها خواهش میکنم همچون یک توجیک التماس با زبان روسی گپ نزنین، کوشش نکنین ای روی کاغذ هم نخونین، همون زبان شما نمیدونین. باور کنین عیب است، به خدا قسم عیب است. ما اینمی خب اینه نمیگیم، این وزیر علاقه نگفتیم، اون کودک دزدیش نگفتیم، شکلش نگفتیم، رحیم زادش ای روی کاغذ زبان روسی میخونه، از شرم میمری به خدا. شما میخندارین مردمان، نمی ملت شما مسخره کردگی در پیش دیگر مردم. نزنی به همون زبان روسی گپ، همون زبان آخه بیچاره با روسی گپ نزنن، توجیکی را نمیدونن. عیب است، عیب. سر و لباس یگانه کتاب، همون کتاب خیلی یک بار در زندگیتون شما را پرزیدنت به پول تقسیم کرده است. همین کتاب را پرزیدنت به پول تقسیم تون کرده است. در همین نشانه که ملت تاجیک لباس سر لباس یگانه ملت تاجیک آمدگیه، همون را یک بار در زندگیتون همین کتاب برق بزنه، کتاب بر مردم تقسیم کنه، یک بار برقش بزنه که سر لباس ملت تاجیک چی بود، زبان ملت تاجیک چی بود، هویت فرهنگ ملت تاجیک چی بود. 30 سال میشه ما استقلالیت داریم، سرحد دولتی ما نامعین است. امروز یک رئیس کمیته امنیت ملی قرقیزستان قطعه زمین مالکیت تاجیکستان میگه از اون ما از اون تاجیکان نیست. او تاجیکستان یک دولتی است که اتحادیه شوروی تشکیلش کردگیه. ما کسایی که شاعر نویسنده و حافظ نمیدونم تاجیکستان نیمن گفته خط را روداتون رو میبرن، 1000 ورق شعر مینویسه. کجا دارین؟ در کجا امروز زبانتون در کفاتون زدگی امروز تحقیر کرده ملتون؟ یا اینکه کتابای تاریخ دروغ یا شما را ما 1000 این 20 سال شد ما را دروغ میگه که ما ملت 1000 ساله ایم، ما سمرقند و بخارا و نمیدونم قیامت قندز از ماست. جواب بتین در این رئیس کمیته امنیت قرقیزستان چی خب کردین؟ یا اگر که شما خب کردین یعنی معنی او را داره که شما دروغ میگه، او راست میگه. مرغاب جرگتال مال قرقیز است. اگر که او دروغ میگه جواب چرا نمیتیه؟ نماینده ملت و حکومت شما این 1000 ورق شعر نوشتن میتونه وصف کردن یک انسان یک نمیدونم چی را یک بوت 1000 نفر شعر 1000 کتابو نوشتنش میتونه. رئیس کمیته امنیت قرقیزستان چرا جواب نمیتیه؟ شاعران، نویسنده ها، اشخاص فرهنگی، حافظ، رپر، هر کسی که نباشی دهنه و روداتون کندگی بسری یک مخالفت وقف میکنین. بخیزین جواب بتین او را. بله. مرگ شما، مرگ با شما مردمی که ملت دوستدار میگیره، خطانه و وطن دوستدار میگیره و 1000 شعر سرود و قصیده می نویسین. امروز نه اینکه مردم حکومت تحقیر کردگی، امروز هم خط مرزی واروغ نامعین است. تا امروز هم مردم نمیدونن که چی گپ شد، کجا میروه. اشخاص فرهنگی، رپریستا، بلاگرها نمیدونم، من در اینجا در نوار شما را شاید تماشا کنیم، این یک آگاهی بود. من به نام فامیلیتون در صفحه فیسبوکیم تحقیرتون میکنم از فردا. جواب بگردونه ایران. با امید حکومت نشوید. این مسئولیت هر یک تاجیک است. بدخشان دوم نکنین وروخه. ای مردم در کجا گشتید شما؟ دعوا کرده است که ناحیه مرغاب جرگتال از آن قرقیز است، تاجیکستان همچون وطن وجود نداشت. این روسیه ساختگی است. یا بابا جان غفور دروغ میگه یا اینکه اون نفر دروغ میگه. اگر که اون نفر راست میگه پس بابا جان غفور بگین آشکار که دروغ میگه. اگر که او دروغ میگه پس چرا خب کردگی نمیگه؟ بله واقعا. شاعر نویسنده 1000 کتاب می نویسه در وصف وطن، من برای تو جان قربان بکنم. کجا داری جان تا قربان کنی؟ بعضی حافظا حتی جو که جاندار رحمان و خریب خوردن و گشتن و گیجایم بگو. کجا دارین؟
من زبون با جانم حفاظت میکنم که با زبان حداقل با زبانت حفاظتش کن. ما مردم ای قفای هر یک کدامت میخیزیم. ما مردم ای قفای هر کسی که از نام ملت گپ میزنه میخیزیم. با امید هیچ کس نشوه. شاعران، نویسنده ها، بلوگرها، از آن جمله بلوگرها وطنی که اینجا آباده، این روز جواب آمدگیه. بله بله. جواب بگردانید ای انسان، وگرنه بخدا قسم از فردا نام و نسبتان قطعی تحقیرتان بکنم در سامانه‌های، در تمام این سامانه ها. بله. ای مردم بس همی دروغ گفتن، بخدا قسم بس دروغ گفتن. ای همین راست بگه مردم ما زبان نداریم. خطی ما خطی کیریلیه، این همی خطی ما نیست. یا خطی که روسیه ما را مجبور کرده گردن استقلالیتی کامل زمان میشود که ما خطی فرهنگی و هویتی خود ما را بگردیم. بله. رودکی و شیرازی و بدیل کیم میگن در سینه‌تون بزنین، این خطی را که ما می نویسیم این خطی رودکی و حافظ شیرازی نیست. پس ما مردم نشان دهنده این رودکی و حافظ شیرازی و بدیل نیستیم. مردم زنده باشی برادر. بس کنین دروغ گویی، راست شو بگین اینجا. سلامت باشین. من منتظر جوابی این از آن جلوی کسایی را که من نامبر کردم منتظر جوابی همیام. اگر جواب نمیگردونن من شخصا تحقیرتون میکنم. باقی سلامت باشین. تشکر زیاد. زنده باشین. خدا نگهدار.